سلام دوستای ناظرین، امیدوارم که جور صحتمند باشین. همون رقمی که وعده دادیم ممدیم ده اسپرالن ده درامین، پس با ما باشین که بریم منظرهای خوبی داشته باشیم. جور صحتمند باشین. سلام دوستای ناظرین، امیدوارم که جور صحتمند باشین. همون رقمی که وعده دادیم ممدیم ده اسپرالن ده درامین، اینجا ده شاخ کوه یا ده بالای کوه ببینیم که میتونیم منظرهای قشنگ را داشته باشیم از شهر زیبای درامین. پس با ما باشین تا آخر برنامه جور صحتمند باشین. البته من پیش از اینجا با اینکه سالها در اسلو زندگی کردم ولی در اینجا نموندم، متاسفانه هیچ وقت نشد، یا اگر وقتم شد نه همون پلان نبوده در واقع. پس با ما باشین که بریم منظرهای خوبی داشته باشیم. جور صحتمند باشین.
درامین تورگ است یا همون مرکز شهر درامین، جایی که رستوران ها و هتل ها و اتوبوسی درامین قرار داره. بعد هوا خیلی خوبه. امیدوارم که ویدیو لذت تنیستشین بردشین و از تصویرهای خوبی که گرفتیم. اگرچند درامین خوب نظیر که نمیتونیم بگردیم، ولی قسمت مرکز شهر رمانیم گشتیم. امیدوارم که از ویدیوهای خوبی که گرفتیم لذت برده باشین، جور و صحتمند باشین و زندگی و کامیتان.